بیننده های گرامی، با امید صحت و سلامت شما، بحث امروزی ما پیرامون علتهای بندش شریانهای قلب است. شریانهای قلب یک قطر 3 تا 4 میلیمتر دارد. در اول مختصر درباره آناتومی شریانها براتون عرض بکنم. قسمت داخلی یا لایه داخلی شریان که ایرا به نام تونیکا انتیما میگن، توسط حجرات صاف به نام اندوتلیوم پوشیده شده. وظیفه این حجرات ای است که خون باید به طور متداوم در او در حرکت باشه و بند نمانه. این حجرات پروتین های را ترشح میکنه که او ضد لخته شدن خون است. هر زمانی که در این حجرات تخریب صورت میگیره، در او صورت امکان بروز یک ترومب خیلی زیاد است. قسمت دومی یا لایه متوسط شریان تونیکا میدیا است که از عضلات صاف ساخته شده و وظیفه تنظیم فشار خون را داره. توسط انقباض و انبساط خون فشارش منظم می سازه. و لایه سومی یا تونیکا اکسترنا به خاطر محافظت است. این یک لایه سخت است. البته در داخل از او شریان ها و اعصاب خیلی کوچک هم وجود دارند. در اینجا اگر ببینیم این سه قسمت دیده میشه. این قسمت لایه داخلی است، این لایه متوسط و این هم لایه خارجی. در اینجا ببینیم که کم تخریب صورت گرفته و کلسترول و یا چربی آمده در اینجا خود جابجا ساخته. همین قسم در مدت سالهای زیاد این پروسه پیش میره و بالاخره امو جوف از این شریان خردتر و خردتر میشه. بالاخره اگر ترومب صورت میگیره، در اینجا یعنی لخته خون ایجاد میشه، بندش به تمام معنا قطع میشه. خب درباره پاتولوژی از این که چرا این عمل صورت میگیره براتون به شکل مختصر توضیح میتونم. وقتی که حجرات اندوتلیوم از باعث کشیدن سیگارت، کلسترول زیاد، فشار بلند تخریب میشن و یا همچنان التهاب تخریب میشن، در او صورت LDL کلسترول که به نام کلسترول بد هم یاد میشه، او میاد اینجا بر خود جای میگیره، خود به دیوار میچسبانه. در این حالت وجود انسان میخواه خود از این کلسترول بد محافظت بکنه و حجرات دفاعی یا حجرات سفید را روان میکنه که اینا مونوسیت ها هستند. وقتی که مونوسیت ها اینجا میان، اینا شروع میکنن به بلعیدن از این کلسترول خراب. بالاخره آنقدر از این کلسترول خراب در داخل خود جای میتن که اینا خودشان میمیرن. وقتی که این حجرات میمیره، در اینجا یک پروسه التهابی شروع میشه، یعنی در اینجا التهاب هم با وجود میاد. وقتی که التهاب با وجود میاد، وجود انسان نمیخواد که این مرحله پیشرفته تر شود، به خاطر از اینکه امی چربی هایی که در اینجا وجود داره، اینها بسیار زود میتونن باعث ایجاد لخته خون شوند. به این خاطر از قسمت متوسط، از لایه متوسط رشته های ایجاد میشن که این رشته ها میخواه این پلاک یا این قسمت محکم نگاه بکنه و رشته های عضلی در داخل از این نمو میکنه و همچنان پروتین های آزاد میشن که اونها باعث یک فایبر کپ یا یک
جدای لایه محافظوی میشه که البته این لایه محافظوی کار بسیار عمده میکنه. اگر این نباشه در اینجا خون بسیار زود لخته میشه. اما وقتی که اگر فشار اینجا زیاد شود یا کسانی که ادامه میتن به کشیدن سیگرت و یا همچنان دیابت دارن، مرض شکر دارن، در او صورت در اینجا ترومب به وجود میاد. یعنی وقتی که اینجا یک پارگی به وجود آمد، انسان میخواد که ایره زود بسته بسازه و به این لحاظ اینجا ترومب به وجود میاد و این وقتی که توسعه پیدا میکنه تمام شریان بند میشه. بیننده های گرامی، برای وضاحت بیشتر موضوع توجهتان را به یک ویدیوی مختصر جلب میکنم که در اونجا واضح شده که چه نوع آتروسکلروز به وجود میآید. رقمی که شما میبینید در اینجا LDL کلسترول در عقب حجرات اندوتلیوم ذخیره شده و یک چیز را ساخته به نام، یک ساختمان را ساختن به نام فاتی استریک یادش میکنن و در مرور زمان آهسته آهسته وقتی که کلسترول ادامه پیدا میکنه در اینجا رسوب خود، این پلاک کلانتر و کلانتر میشه و مجرای شریان بند میساخته. البته بند ساختن مجرای شریان آنقدر با اهمیت و خطرناک نیست، رقمی که اگر این شریان وقتی پاره میشه، در وقت پاره شدن میتونه از او امبول آزاد شود یا توتش آزاد شود و به قسمت های دیگه وجود برسه. در او صورت این خطرناک است و همچنان در عین زمان خون لخته خون در اینجا صورت میگیره و بالاخره باعث بندش تمام میشه. اینجا میبینیم که فشار سر از این لایه بسیار زیاد است و بالاخره این لایه میترکه، یک قسمتش آزاد میشه، میره به طرف بالا، هر جایی را که بند ساخته از شریان را و در اینجا ما میبینیم که ترومب خود تشکیل میسازه. وقتی که ترومب تشکیل شد جریان خون بسته میشه. وقتی که جریان خون بسته شد این قسمت قلب دیگه اکسیژن به دست نمیاره و متاسفانه که میمیره. خب کدام عوامل باعث میشه که شریان قلب باید بند شود؟ البته دو نوع عوامل است. یکی عوامل غیر قابل تغییر است که ما با او چیزی کمتر کرده میتونیم. از جمله از او عوامل غیر قابل تغییر سن است. هر قدر سن بالاتر شده میره با امو اندازه خطر تشکیل آتروسکلروز یا بندش شریان قلب بیشتر می باشه. دومی جنسیت است. خانم ها قبل از اینکه به منوپاوز برسن خطر کمتر دارن نسبت به آقایون. یعنی مردهای جوان بیشتر حمله قلبی دچار میشن نظر به خانم ها، به خاطر از اینکه هورمون استروژن اونها را نگهداری میکنه. اما وقتی که عادت ماهوار قطع میشه، بعد از او خطر حمله قلبی برای خانم ها و برای مردها یک برابر است. دیگه هم استعداد ارثی یا ژنتیکی است. بعضی فامیل هایی هستند که به شکل ارثی کلسترولشان بسیار بالا می باشه. اگر در وقت و زمان لازم به او توجه صورت نگیره، این میتونه باعث خطر شود. عوامل دیگه که است عوامل است که قابل تغییر هستند. این عوامل را میتوان با شیوه زندگی و درمان پزشکی تحت تاثیر قرار داد. از جمله از این عوامل کلسترول بالاست، فشار خون بالا، کشیدن سیگار، دیابتس ملتوس و یا مرض شکر و همچنان مقاومت به مقابل انسولین، تغذیه ناسالم، اضافه وزن و چاقی، کم تحرکی بدن و استرس است. حالا میخوایم کمی واضحتر درباره از این عوامل صحبت کنیم.
به خاطر ازی که این عوامل به دست خود ماست که میتونیم ما در او تغییر را بیاریم که نشه خدای نخواسته بالاخره شریان ها بند شود و یک خطر حیاتی برای ما ایجاد شود. در اولا شروع میکنم از کلسترول. کلسترول چی است؟ کلسترول یک چربی است که وجود انسان به او ضرورت دارد. ما بدون کلسترول زندگی کردن نمیتوانیم. 70% کلسترول در جگر انسان ساخته میشه. 30% باقی مانده از طریق مواد غذایی ما را روزمره میگیریم. کلسترول در ساختن حجرات انسان رول مهم دارد و همچنان در ساختن هورمون ها. هورمون مردانه از قبیل تستوسترون از کلسترول ساخته میشه. همچنان هورمون های زنانه از قبیل استروژن او هم از تستوسترون ساخته میشه. و همچنان در تشکیل یا در ساخت ویتامین دی رول بسیار مهم دارد که البته ویتامین دی خودش به نوبه خود وظایف بسیار مهم را برای وجود انسان دارد، از جمله ساخت استخوان ها. خب انواع مختلف کلسترول وجود دارند که نامهایشان در اینجا آمده: HDL کلسترول، High Density Lipoprotein، LDL کلسترول که این البته به نام کلسترول خوب یاد میکنن. چرا این کلسترول خوب یاد میکنن؟ به خاطر اینکه این چربی را از شریان گرفته به جگر انتقال میده و در جگر او به مواد صفراوی تبدیل میشه. LDL کلسترول که را به نام کلسترول بد یاد میکنن، به خاطر این کلسترول بد میگن که هر جایی که رفت در شریان میخواهد در هموجه خود محکم بسازه و بمانه که این البته باعث بندش شریان ها میشه. اینالی فرق از این HDL و LDL در چی است؟ فرق از این HDL در ای است که فراموش کردم براتون بگویم که این لیپوپروتئین به خاطر چی میگن؟ کلسترول یک شحم است. این شحم همراه آب مخلوط نمیشه. به خاطر ازی که از یک جای به جای دیگه انتقال داده شده باشه ضرورت است با یک پروتئین. در این صورت این پروتئین که است لیپوپروتئین نام داره. این رقم ازی است که لیپوپروتئین یک بس باشه و کلسترول مسافرهایش باشه که از یک جای به جای دیگه انتقال داده میشه. و این کلسترول البته مفید است. هر قدر مقدارش بالاتر باشه در وجود با امو اندازه این صحت نگهداری میکنه. ضد التهاب است، شریان ها را پاک میسازه. و کلسترول LDL برعکس این مقدار پروتئینش کم است، به این خاطر این را لو دنسیتی لیپوپروتئین میگن و هر جایی که رفت میخواه خود در اموجه بند بسازه. شکل سومیش که very low density لیپوپروتئین است که از بد کده بدتر است به خاطر ازی که تریگلیسیرید داره یا چربی ها داره. البته وظیفه از این است که چربی را بگیره از جگر انتقال بده به حجرات عضلی و حجرات شحمی در اونجا رها کنه، باز خودش پس دوباره به LDL تبدیل میشه. اما اگر مقدار ازی در خون زیاد می باشه چسبندگی زیاد صورت میگیره و امی آتروسکلروز در وقت بسیار کم پیشرفت زیاد میکنه. خب ما گفتیم که کلسترول بد یا LDL کلسترول چیز خوب نیست، مضر است برای صحت. باید ببینیم که در کجا پیدا میشه. البته زیادترین مقدار از این در چربی های ترانس است. چربی های ترانس چی است؟ این امی روغن های است که در او کچالو و ماهی و انواع اقسام دیگه غذا پخته میشه، سرخ میشه. مخصوصا روغن هایی که در بازار مکررن در طول یک روز
حرارت داده میشن و انواع مختلف غذاها در او پخته میشه، اینها LDL کلسترولشان زیاد است. اصلا این چربی های ترانس امی چربی های مایع هستند که ایره تا 220 درجه حرارت دادن، بعدا هیدروژن زیاد و فشار زیاد در داخلش ساختن و از حالت مایع به حالت جامد آمده. به خاطر چی کار میکنن؟ به خاطر از این که در مقابل حرارت مقاومتش زیاد است و دومی ای که در هر چیزی که پرتن او زود خراب نمیشه. به این خاطر این نوع چربی ها عموما در بیسکویت ها، در شکلات و در کیک ها پیدا میشه که خوردن از او البته مضر است. در اروپا بعد از سال 2010 استعمال چربی های ترانس منع قرار دادن، اما در کشورهای دیگه از قبیل هندوستان، پاکستان، چین، افغانستان، مصر کدام کنترل بالای از این وجود ندارن. و چیز دیگه که باعث بلند رفتن LDL کلسترول بشه او البته کربوهیدرات های سهل است. این رقم شکر واره و یا نان سفید و یا نوشابه های گازدار. خب در اینجا سوال میه که اینا خو گلوکوز دارن، اینا خو چربی ندارن، پس LDL از کجا میشه؟ بیشتر براتون عرض کردم که 70% LDL از در جگر ساخته میشه. پس جگر مواد را که استفاده میکنه اینمی کربوهیدرات هست که اینها را به چی انتقال به شکل که اینها بالاخره به LDL کلسترول تغییر میکنن. اگر چربی های اشباع شده از قبیل مثلا دنبه گوسفند و یا گوشت گوسفند ای اگر زیاد استفاده شود، مقدار از این وقت زیاد مضر است که اگر قند هم زیاد همراهش استفاده شود. اگر استفاده قند به همراه چربی های اشباع شده زیاد باشه، در او صورت خطر اتروسکلروز بیشتر است. خب چی نوع میشه این کلسترول پایین آورد یا LDL کلسترول؟ LDL کلسترول با خوردن حبوبات و سبزیجات، و خاطر ازی که وقتی که حبوبات و سبزیجات میخوریم در او فایبر زیاد است. وقتی که فایبر زیاد بود کلسترول جذب نمیشه و همچنان همراه مدفوع بیرون رانده میشه. پس حبوبات و سبزیجات فایده خوبی دارن برای وجود انسان. و همچنان روغن‌های غیر اشباع شده از قبیل روغن زیتون. روغن زیتون HDL کلسترول یا کلسترول خوب بالا میبره و LDL کلسترول پایین میبره و همچنان یک خاصیت ضد التهابی هم داره. همین رقم روغن‌هایی که از آووکادو گرفته میشه و یا روغن‌هایی که از مغزباب است از قبیل جلغوزه، پسته، خسته، اینها همش روغن‌های غیر اشباع شده هستند. اینها سطح LDL را پایان میبرند. همچنان مایع‌های چرب از قبیل سالمون روغن بسیار خوب داره و باعث پایین آمدن LDL میشه. خب ما گفتیم که هر قدر کلسترول خوب یا HDL کلسترول بالا باشه به همون اندازه بهتر است، به خاطر از اینکه شریان ها پاکتر می باشند. چی باید کرد که HDL کلسترول بالا شود؟ فعالیت بدنی منظم. وقتی که کس سپورت میکنه مقدار HDL از او بالا میشه. البته هیچ نوع کدام دوای وجود نداره که HDL بالا شود، صرف با فعالیت وجود. کاهش وزن در صورتی که اگر وزن زیاد می باشه و یا مقاومت در مقابل انسولین باشه، این هم باعث بلندی HDL میشه. البته خدمتتان عرض بکنم اشخاصی که دیابت دارن اونها همیشه HDL شان یعنی کلسترول مفیدشان پایین است و کلسترول مضرشان بالا می باشه. به این خاطر کم خوردن
مواد نشایسته‌ای مخصوصا نزد اشخاصی که دیابت دارن و یا اشخاصی که در مقابل انسولین مقاومت دارن چیز بسیار مهم است. محدود کردن کربوهیدرات ها سر از او صحبت کردیم. خب یکی از علت های دیگه تشکل اتروسکلروز فشار خون گفتیم. چرا فشار خون؟ شریان های ما با یک فشار محدود برای یک فشار محدود طراحی شدن. هر قدر مقدار از این فشار بالاتر میشه، درس های کوچک در داخل شریان پیدا میشه که بالاخره همین درس های کوچک باعث از این میشه که همین کلسترول خراب دو ترسب بکنه و بالاخره این سلول ها التهابی میشه و همچنان اگر فشار زیاد میشه باعث ترکیدن خودش فشار میشه که خونریزی های مغزی و یا خونریزی ها در هر قسمت وجود انسان به وجود می آید. خب برای فشار بلند خون چی باید کرد؟ یکی از کارهایی که صورت گرفته میتونه کمبود وزن است. اگر 5 کیلوگرم وزن کم کنیم 5 میلی متر سیماب فشار خون پایان میآید. اگر 10 کیلوگرم کمتر شود 10 میلی متر سیماب فشار خون پایان میآید. یعنی پایین کردن فشار خون برای پایین آوردن فشار ضرور است. البته در بعض موارد نمیشه با کمبود وزن همه چیز درست کرد، باید دوا استعمال شود و دواهای مخصوص مختلف برای این وجود دارند. چیز دیگه که باعث بلند رفتن فشار میشه او وجود نمک است. نمک هر قدر بیشتر باشه وجود آب بیشتر به خود جذب میکنه. وقتی که آب بیشتر شد در داخل شرايين فشار هم بالا میره و همچنان خوردن کربوهیدرات ها و یا شکر. هر قدر انسولین در وجود ما زیاد باشه انسولین هم آب به خود جذب میکنه. یعنی کربوهیدرات ها یا مواد نشایسته‌ای هر قدر بیشتر در وجود باشن اما اندازه فشار بالاتر می باشه. علت سومی اتروسکلروز گفتیم کشیدن سیگار یا سیگرت است. چیز باعث میشه که سیگرت اینقدر خرابی را به وجود بیاره. کشیدن سیگرت بر علاوه که میفهمیم که باعث سرطان شش میشه و همچنان سرطان قسمت‌های مختلف، اما در قسمت سرطان شش واضح تحقیقات شده که از 10 نفری که سرطان شش دارن 9 نفرشان سیگرت کش بودن و 1 نفر به حساب تصادف سرطان شش پیدا کرده. مگر به شریان ها هم ضرر زیاد میرسانند. اما اندوتلیوم را که لایه داخلی را که گفتیم که تخریب میسازه، همین زهریات یعنی سیگار است که اون لایه داخلی را تخریب میسازه. و همچنان LDL کلسترول یا کلسترول بد به زودی رسوب میکنه تحت همین لایه، یعنی باعث التهاب شرايين هم میشه. و غیر از اون چیز بسیار مهمه که در اینجا آمده ناپایداری پلاک است. ناپایداری پلاک معنی است که اون قسمت را که محافظوی بود و بالای از ترومب برای اتروسکلروز قرار داشت اونمو ضعیف میشه و وقتی که میترکه میتونه باعث ایجاد ترومب شود و میتونه باعث سکته قلبی شود. و همچنان این تاثیرات نامطلوب برای چربی های خون هم داره که HDL کلسترول پایان میشه، LDL کلسترول بالا میشه. و همچنان کشیدن سیگرت باعث ازدیاد یا خطر ترومب میشه. خب قند بالا، درباره قند بالا باید خدمتتان گفته شود که وقتی که قند بالا می باشه، رقمی که پیشتر هم ذکر شد، کلسترول خوب پایین میره، کلسترول خراب بالا میره. یعنی او کلسترولی که ما را محافظت میکنه او کم است، او کلسترولی که باعث بندش شریان میشه او بیشتر است. و همچنان خود قند به حجرات و پروتین ها میچسبه، باعث بندش میشه
و همچنان همین قند بالاخره در امو پلاک اتروسکلروز هم که داخل میشه، همراه کلسیم یک جای او را سخت میسازه. پس داشتن یک قند بالا هم یک از علتهای تشکل اتروسکلروز است. علت بعدی عدم تحرک است. چرا عدم تحرک؟ وقتی که کسی تحرک نداشته باشه، در اینجا باز کلسترول خراب بالا میره و کلسترول خوب پایین میاد. و همچنان اینها یک انسولین رزिस्टنسی می داشته باشند، یعنی مقدار شکرشان هم بالا میره. و نداشتن حرکت یک خطر بسیار زیاد است برای قلب. طور نمونه یک مرد چینایی 28 ساله که میخواست ریکورد قائم بکنه، ریکورد گینوس، برای 8 شب و روز خواب نخوابید، کولا خورد و پیتزا خورد و گیم کرد. 7 شب نخوابید، روز 8م مرد. علت دیگه تشکل اتروسکلروز استرس مزمن است. وقتی که یک شخص استرس می داشته باشه، ادرنالین بسیار افراز میشه. ادرنالین باعث بلند شدن فشار خون میشه. و همچنان وقتی که استرس زیاد می داشته باشه، مقدار کورتیزول زیاد میشه. و کورتیزول باعث بلند رفتن شکر میشه. ادرنالین و کورتیزول همش ضرر زیاد برای صحت و شرايين دارن. و همچنان اشخاصی که استرس زیاد می داشته باشند، اینها انتخاب های نامطلوب می داشته باشند، یعنی زیادتر سیگار می کشند، مشروب می خورند و انتخاب های غلط می داشته باشند، یا خیلی زیاد غذا می خورند یا هیچ نمی خورند، که اینا همش یک تاثیر ناگوار برای شرايين دارند. بینندگان گرامی، امیدوار هستم از این معلومات استفاده لازم را شما کرده باشین. با امید دیدارتان در سبت‌های آینده.